خب دوستان ببینید، برای اینکه بیایم این بسته رو نصب کنیم خیلی از دوستان راه‌های مختلفی رو ممکنه به شما آموزش بدن. برخی دوستان رو دیدم میاد فاصله کف تا این لوله پایینی رو میگیرن، منهای آکس لوله خود رادیاتور میکنن، بست رو نصب میکنن. اما اگه بخوام ساده ترین راه رو به شما معرفی کنم اینه که شما بیاین از کف، یعنی از کف زمین تا بالای این قسمت، دقت کنید تا روی شیر رادیاتورتون، جایی که رزوه ها بسته میشه، تا بالا اندازه گیری میکنید. الان من اینجا رو که اندازه میزنم دقیقاً 69.8 میلیمتره، تقریبا میشه گفت 70 رو شما اندازه گیری میکنید، میایین اینجا و یه علامت اینجا میذارید. برای مثال من اینجا یه علامت اینجا گذاشتم، انگشتم رو نگه میدارم که شما بهتر ببینید تو ویدیو. حالا بالای این قسمت بالای بستتون رو میارید، با این بالا تنظیمش میکنید به این حالت. حالا که تنظیم شد، توی این قسمت ها میایم علامت گذاریمون رو انجام میدیم. خب من از یه چارسو استفاده میکنم، اینجا رو یه علامت میزنم. شما میتونید با ماژیک هم این کار رو انجام بدید. فقط دقت کنید که این در واقع پنلتون تقریبا راست باشه دیگه. بعضیا میان از تراز استفاده میکنن. خب علامت ها رو زدیم، برشون میدارم، با استفاده از دریل میایم سوراخ‌کاریمون رو انجام میدیم. خب دوستان ببینید، تو این قسمت رول پلاک های ما مته 8، ولی ما اینجا از مته 7 استفاده میکنیم، برای اینکه ممکنه دیواره شما در واقع پشتش بلوک باشه، تو خالی باشه. یه مته یه سایز کوچیک‌تر انتخاب میکنین که وقتی پیچ میخواد بره داخل به زور بره و محکم باشه. خب این قسمت سوراخ‌کاریتون رو انجام میدید. حالا یه رول پلاک بالا، یه رول پلاک پایین، با چکش میزنیم بره داخل. حالا بستتون رو برمی‌دارین، توی این قسمت قرارش میدین و دقت میکنین این بالا که علامت زدین، چون بست شما حدوداً 2 سانتی متر جا داره که بالا پایین بشه. این علامتی که زدین وقتی که پیچ رو میبندین دقیقاً با این قسمت همتراز باشه. پس دوباره دقیقاً سر جای قبلی که علامت زدین قرارش میدین. پیچ پایینی رو هم اینجا میذاریم دقیقاً. حالا بهتره که از یه دریل دیگه استفاده کنین، یا همون دریلتون یه دونه آچار بوکس داشته باشه. اگر هم نداشتین که از پیچ گوشتی میتونین استفاده کنین و بیارین توی این قسمت قرارش بدین. اگر آچار بوکس داشته باشین کاراتون خیلی سریعتر انجام میشه تا اینکه بخواین دستی این کارا رو انجام بدین. خب اولی کامل محکم شد، میریم دومی هم نصبش کنیم. خب دوستان دوباره برای بست بعدی هم دقیقاً شما همون اندازه که قبلی رو گرفتین اندازه گیری میکنین، 70 سانتی متر اینجا. حالا با یه ماژیکی، با یه چارسویی چیزی به این حالت یه خط کوچیک روی دیوارتون میندازید. یه نکته کلیدی هم میخوام بهتون بگم. شاید برای شما پیش اومده که توی برخی خونه ها میرین میبینین رادیاتورها صدای شرشر آب میده. برای اینکه همچین مشکلی پیش نیاد، طبق تجربه‌ای که داریم، جاهایی که انتهای رادیاتور نسبت به ابتدای رادیاتور پایین تره، این مشکل به وجود میاد که مشتری زنگ میزنه میگه آقا از داخل رادیاتورام صدای آب میاد. برای اینکه این مشکل رو حل کنیم، یه چند میلیمتری نسبت به ابتدا اگر بالاتر باشه مشکل حل میشه، اگرم برابر باشه بازم صدا رو نداریم. اما اگر انتهای رادیاتور نسبت به ابتدا پایین تر باشه معمولا صدای آب داخل رادیاتورها شنیده میشه. این نکته رو حتما دقت کنید. خب من 70 رو اینجا علامت زدم، دوباره میام بالای این بست رو دقیقاً تنظیم میکنم.
نگاه میکنین که تقریبا صاف باشه دیگه. شما چشمی هم میتونید اندازه بزنید دیگه، از این قسمت تا دیوار، پایین هم از این قسمت تا دیوار تقریبا باید یکی باشه. حالا خیلی هم نخواستیم وسواس به خرج بدیم. علامت گذاری انجام شد. خب یه نکته دیگه که باید بهتون بگم دوستان، من یادم رفته بود بهتون بگم، بعضی جاها هست مثلا شما میخواین رادیاتور 1 متری نصب کنید، بس این رادیاتور دومیه که دارین علامت میزنید بستگی به طول رادیاتورتون هم داره. شما وقتی میخواین رادیاتور رو 1 متری نصب کنید، از خود لوله میان اندازه میزنید تا 1 مترتون مشخص باشه. یه جایی این بس دومیه رو نزنید که از رادیاتورتون اونورتر نصب بشه و خونه مشتری رو الکی سوراخ کنید. من اینجا الان میام 1 متر میزنم، اینجا 1 متر مثلا، پس من میتونم بست دومی رو تو فاصله مثلا 85 تقریبا بیام نصبش کنم یا 80 نصبش کنم. 85 بهتره، یک مقداری انتهای رادیاتور باشه که در واقع وزن رادیاتور رو بتونه تحمل. علامت 70 رو شما میارید اینجا میزنید. یه نکته امنیتی دیگه، ببینید همه این نکات باید تو خونه مشتری رعایت بشه. بعضی وقتا هست الان من میخواستم 85 اینجا رو بزنم، یه لحظه من نگاه کردم دیدم بالا پریز قرار داره، یعنی دقیقاً بالای این علامت هم پریزمونه. احتمال داره که این سیمای برق از اینجا اومده باشه پایین. شما بخواید اینجا رو سوراخ کاری کنید دقیقاً بخوره روی سیمای برق و در واقع مشکل به وجود بیاد، اتصالی بشه. پس اگر همچین حالتی بود یا باید یه مقداری بیارینش این مرتر یا یه مقداری این طرفتر، که من ترجیح میدم بستم رو بیارم تو این قسمت ها بزنم، از زیر پریز یه مقدار میارمش این برتر، 95 در نظرش میگیرم. حالا 70 رو هم از اینجا اندازه میزنیم. 70 رو که اندازه زدیم میایم توی این قسمت بستتون رو قرار میدیم تقریبا صاف باشه. حالا با استفاده از دریل دوباره سوراخ‌کاریتون رو انجام میدید. مجددا رول پلاکا رو میذارید توی این قسمت. بس هم اومد سر جاش. فقط دقت کنیم که بالای بستتون دقیقاً با علامتی که زدین یکسان باشه دیگه، نیارینش بالاتر، چون میبینید که یه 2 سانتی متری لقی داره. پیچ بعدی هم میاد اینجا.